باید به حسب واقع، به حسب انصاف، به حسب وجدان این مردمی که شماها را روی کار آوردن، این مردم کوچه و محله و عرض میکنم زاغه هایی که شماها را روی مسند نشوندن، ملاحظه اونها را بکنید و این جمهوری را تضعیفش نکنید. بترسید از اون روزی که این مردم بفهمند در باطن ذات شما چیست و یک انفجار حاصل بشه. از اون روز بترسید که ممکن است یکی از ایام الله خدای نخواسته باز پیدا بشد و اون روز دیگه قضیه این نیست که برگردیم به 22 بهمن. قضیه این است که فاتحه همه ما را میخونه.